امشب در 24 ارائه طرح 100 روزه به دونالد ترامپ برای مقابله با جمهوری اسلامی. پیشنهادهای سازمان اتحاد علیه ایران هسته‌ای برای تضعیف حکومت ایران به دولت بعدی آمریکا. اسرائیل و حماس در آستانه آتش‌بس در غزه و آزادی گروگان‌ها. هارتز میگه فرستاده ترامپ نتانیاهو رو مجبور به پذیرفتن این توافق کرده. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. سازمان اتحاد علیه ایران هسته‌ای برای محدود کردن جمهوری اسلامی برنامه‌ای با عنوان طرح 100 روزه برای دولت ترامپ در قبال ایران به تیم انتقالی او تحویل داده. در این برنامه چندین راهکار مشخص برای تضعیف جمهوری اسلامی مطرح و استدلال شده که دولت آمریکا باید ابتدا کارزار فشار حداکثری علیه ایران رو راه اندازی کنه تا انتخاب‌های جمهوری اسلامی رو محدود کنه. این طرح شامل مواردی مثل تلاش برای توقف کامل برنامه هسته ایران و استفاده از مکانیزم‌های سازمان ملل برای بازگرداندن تحریم‌ها، همکاری با متحدان واشنگتن برای فشار بر تهران، تبدیل دارایی مصادره شده به یک صندوق برای حمایت از تلاش‌های دموکراتیک، حملات نظامی محدود به تأسیسات سپاه و وزارت اطلاعات در صورت تهدید شهروندان آمریکایی و تحریم ناوگان کشتی‌های مخفی ایران برای دور زدن تحریم هاست. همزمان معاون وزارت خارجه جمهوری اسلامی هم دور سوم گفتگوهای ایران و 3 کشور اروپایی در ژنو رو صریح و سازنده خونده. کاظم غریب‌آبادی در این حال از دیدار با انریکه مورا معاون مسئول سیاست خارجه اتحادیه اروپا درباره لغو تحریم‌ها، برنامه هسته‌ای و حمایت غیرقابل قبول اروپا از اسرائیل خبر داده. خبرنگارمون سمیرا قرایی از واشنگتن دی سی با ماست. سمیرا، به نظر میرسه که همینطور بسته‌های پیشنهادی داره روی میز کار دولت جدید آمریکا، دولت ترامپ میاد برای نحوه مقابله با جمهوری اسلامی، از جمله تحریک سازمان اتحاد علیه ایران هسته‌ای داده و از اون طرف هم سیگنال‌هایی از تهران میشنویم که به نظر آماده مذاکره هستند. همینطور است. توصیه‌ها به دولت دونالد ترامپ مبنی بر چگونگی برخورد با جمهوری اسلامی در حال افزایش هست. مشخصاً سازمان اتحاد علیه ایران هسته‌ای یوآنی یک دفترچه رو تهیه کرده، خیلی مشخص طبقه بندی شده در حوزه‌های مختلف. توصیه‌هایی رو داره به دولت ترامپ انجام میده که در 100 روز اول علیه جمهوری اسلامی به کار بگیره. 4 دسته کردن توصیه‌های خودشون رو. در حوزه دیپلماسی هست، در حوزه نظامی هست، در حوزه اقتصادی و در حوزه اطلاعاتی. در این 4 طبقه مشخص بعد توصیه ها شروع میشه. مثلا در حالت نظامی به روشنی بحث این هست که چگونه با نیروهای سپاه پاسداران در داخل ایران ایالات متحده برخورد بکنه، یعنی به شکل نقطه‌ای اهدافی که متعلق به سپاه پاسداران هست رو بزنند. ارجاع هم میدن به فعالیت‌هایی که اسرائیل انجام داده و میگن که اگر این 1 سال گذشته رو نگاه بکنیم که در منطقه اسرائیل چه کرده، بدون اینکه یک جنگ تمام عیار بخواد به راه بیفته، سپاه رو تحت فشار قرار داده، سپاه قدس رو تحت فشار قرار داده، چرا ایالات متحده نتونه چنین کاری رو انجام بده؟ در حوزه دیپلماسی مشخصاً به حضور نمایندگی ایران در سازمان ملل متحد اشاره شده، خواسته شده که محدودیت‌های بیشتری بر این افراد بخواد اعمال بشه و باز هم موارد متعددی هست که چطور در حوزه دیپلماتیک در صحنه بین‌المللی ایالات متحده بخواد فشار وارد بکنه. مشخصا در رابطه با تحریم‌های نفتی صحبت شده و راجع به ناوگان ارواح جمهوری اسلامی، ناوگانی که جمهوری اسلامی ازش استفاده میکنه برای نقل و انتقال نفت خودش که تحت تحریم هست، نمیتونه به شکل قانونی این کار بکنه. از این ناوگان مجموعه تانکرهای گوناگون و غول‌پیکر استفاده میکنه که اینها با جی پی اس خاموش روی سطح آب هستند. مشخصا یوآنی راجع به اینها صحبت کرده و یوآنی خیلی خوب میدونه که داستان این ناوگان ارواح چه هست. به شدت سازمان اتحاد علیه ایران هسته‌ای روی ناوگان ارواح کار کرده و صدها اسم هم درآورده این سازمان راجع به اینکه کدوم تانکرها با پرچم کدوم کشورها دارند نفت جمهوری اسلامی رو میفروشند و اینها رو در اختیار دولت بایدن که الان روی کار هستم قرار داده. با این همه دستور دولت بایدن ما چندین ماهه که فقط داریم تحریم ها مشخصا در رابطه با ناوگان ارواح
رو میشنویم. پس انتظار اینه که در دولت ترامپ بیشتر و بیشتر بخواد این نوع و این روشی که جمهوری اسلامی پیدا کرده برای انتقال نفت خودش بخواد مورد هجوم دولت ترامپ قرار بگیره و سعی بکنند که درآمدهای نفتی ایران رو از اون طریق کاهش بدن. این رو ما داریم توصیه‌ها به دولت ترامپ در 100 روز اولین توصیه‌شون این هستش که بعد از ورود به کاخ سفید یک سخنرانی آقای ترامپ انجام بده و با لحن تند خطاب به جمهوری اسلامی صحبت بکنه، راجع به مذاکره حرف بزنه، در این حال راجع به گزینه‌های معتبر نظامی علیه جمهوری اسلامی هم صحبت بکنن. پس اینها رو ما داریم. از طرف دیگه اگر نگاه بکنیم جمهوری اسلامی داره چه میکنه، یک گفتگویی رو آقای پزشکیان انجام داده با لستر هولت مجری NBC که آقای هولت رفته در تهران این گفتگو رو انجام داده و تازه 24 ساعت قبل از اینکه این گفتگو بخواد پخش بشه ما داریم میشنویم که آقای هولت در تهران بوده. البته مسبوق به سابقه هست، در سال 2019 هم سفر کرده بود، اونجا صحبت کرده بود با چند تا از مقام‌های ارشد نظامی. در 2023 هم آخرین گفتگو ابراهیم رئیسی با یک تلویزیون آمریکایی رو همین آقای هولت انجام داده بود. حالا با آقای پزشکیان صحبت کرده چند روز قبل از ورود دونالد ترامپ به کاخ سفید. گفته میشه که اونجا آقای پزشکیان یک پیام مهم داره برای دولت ایالات متحده و برای مردم آمریکا، اینکه دنبال صلح هستن، مایل به جنگ نیستن. اینها چیزهایی است که ما شنیدیم که در اون گفتگویی که قرار هست روز چهارشنبه پخش بشه آقای پزشکیان بهش میخواد اشاره کنه. اما بسیار مورد انتقاد قرار گرفته که چرا NBC آمده پلتفرم خودش رو در اختیار رئیس جمهوری اسلامی قرار داده که چیزی شبیه حزب الله لبنان، سازمانی شبیه حماس. انتقادها راجبش زیاده و از طرف دیگه بحث مذاکره رو داریم بهش اشاره میکنیم که داره پزشکیان این پیام رو میده که ما آماده مذاکره هستیم. این با ایالات متحده است. نگاه کنیم در اروپا هم این خواست به شدت از سمت جمهوری اسلامی الان داره دنبال میشه. دیداری که با مقام‌های 3 کشور اروپایی داشتند بسیار میگن که سازنده و مفید بوده. همین امروز انریکه مورا یک توییتی رو انجام داده بود. انریکه مورا از رهبران یا سیاستگزاران اتحادیه اروپا محسوب میشه که پیشتر با آقای بورل خیلی نزدیکی داشت، الان که خب آقای بورل نیست. او یک توییتی کرده و گفته که راجع به مسائل مختلف صحبت کردیم با ایرانی‌ها و صحبت هم خوب بوده. مشخصا راجع به روسیه ظاهرا و پهپادهای کامیکازه جمهوری اسلامی باشون صحبت کرده. نگاه میکنیم میبینیم آزادی خانم تقوی، رفتن اینها به ژنو برای گفتگو، دیدار آقای غریب آبادی با اینها. این خواسته از سمت جمهوری اسلامی خیلی داره دنبال میشه که بخوان یک مذاکره رو، یک بابی رو آغاز بکنن، شاید از طریق کانال‌های اروپایی، بعد به ایالات متحده برسن. ولی باید ببینیم که از این سمت ایالات متحده و ترامپ فردا چه خواهند کرد. آیا اون 100 روز یوانی رو طی خواهند کرد یا اینکه به خواست جمهوری اسلامی گوش خواهند داد مبنی بر مذاکره؟ ممنونم از تو. سمیرا قرایی همکارم از استودیو ما در واشنگتن دی سی. همونطور که اشاره شد دفتر ارتباطات ریاست جمهوری ایران میگه قرار مسعود پزشکیان با شبکه NBC آمریکا مصاحبه انجام بده. معاون ارتباطات دفتر ریاست جمهوری اعلام کرده این مصاحبه شامل پیامی مهم و تعیین کننده خواهد بود. رضا گوهرزاد روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از ایرواین کالیفرنیا با ماست. آقای گوهرزاد، حالا این مصاحبه هنوز پخش نشده، چند ساعتی باقی مونده، اما همین الان هم سیگنال هایی از ایران داره میاد که به نظر میرسه حاضرن بدون قید و شرط با دولت جدید آمریکا مذاکره کنن. درود من بر شما و بینندگانتون و سپاس از دعوت به برنامه. ببینین مسئله اینه، ایران شرایط خودش رو در اصل پشتش رو به دیوار میبینه، یعنی هیچ راهی نداره جز این که بیاد این مذاکره ای رو که تصمیم گرفته که انجام بده، یعنی رفتن از آقای خامنه ای هم اجازه گفتگوها رو گرفتن و حالا دولتی دیگر است میبینن که غروب برجام در پیش روه. یعنی این بحثی که با اروپایی‌ها داره این است که پیشگیری کنن از این که اونها مکانیزم ماشه رو راه بیندازن و اعلام میکنن که خیلی موفقیت آمیز بوده. تمام اینا به اتاق فکری بستگی داره که همکنون داره رهبری میکنه. اتاق فکر ایران میخواد مذاکره ای رو راه بندازه که آمریکا هم در اون شرکت بکنه و دیگه برگرده به اون حالتی که مکانیزم ماشه رو خواستار راه اندازیش نباشن و تحریم‌های سازمان ملل بر نگرده. همین چیزی که یکیش در این مسئله پیام 100 روزه اتحاد علیه ایران هسته‌ای هست که تحریم‌ها رو بیشتر بکنن و خیلی پایه محکمتری رو این قضیه بذارن.
آقای گوهرزاد، دولت آقای ترامپ با اینکه دولتی محافظه‌کار و جمهوری خواه هست، اما می‌دونیم خب در سیاست خارجی رویکرد عدم مداخله هم در هم خود او هم بعضی از اطرافیان رو بسیار پررنگ هست. چقدر فکر می‌کنید که جریان‌های مثل همین یوانی یا ایران مقابله با ایران هسته‌ای چقدر میتونن تأثیر بذارن بر رویکرد دولت ترامپ؟ بستگی داره که اینها چقدر در درون کابینه آدم دارن. یعنی شما الان نگاه کنید، آقای ترامپ یکی از بزرگترین مشکلاتی که پیش رو داره تصویب کابینه‌اش، یعنی وزیر دفاع داره. همین امروزی که من و شما با هم صحبت می‌کنیم وزیر دفاع پیشنهادی آقای ترامپ در سناست و داره حسابی پاسخگو میشه به هر دو سو، هم جمهوری خواهان هم دموکرات‌ها. مسئله این است که آقای ترامپ همونطور که شما هم اشاره کردید با اینکه در یک دولت محافظه‌کار قرار داره ولی هرگز علاقه به جنگ نداشته. برای همین هم هست که همواره در پیش از انتخابات خودش اشاره کرده که ما وارد هیچ جنگ تازه‌ای نخواهیم شد، ایران رو هم رژیمش رو عوض نخواهیم کرد و می‌خواهیم با ایران مذاکره کنیم. این تمام اون خوشبینی هایی رو که یه عده‌ای فکر میکردن ترامپ میتونه جمهوری اسلامی رو نابود بکنه به کنار میذاره. ولی چرا اون 100 روز مهمه؟ برای اینکه اون 100 روز اول هست که بسیاری از حرفایی زده میشه در دولت تازه همه رئیس جمهورهای آمریکا و اونها هستن که تصمیم‌هاش به کجا میره. همکنون چند گروه و اتاق فکر آمریکا در رقابتن که بتونن حرفای خودشون رو به دولت آقای ترامپ برسونن. از جمله همین اتحاد علیه ایران هسته‌ای است. یکیش از اونها مهمتر اون طرح 2025 هست که آقای ترامپ میگه من ازش خبری ندارم ولی من و شما شاهدش بودیم که در چگونه در همایش جمهوری خواهان اینا اصلا برای خودشون میز داشتن و بحثش مطرح میشد و اطلاعیه میدادن. اتاقهای فکر گوناگونی هستند در آمریکا که رئیس جمهور رو مورد تاثیر قرار دادن. به قول آرت بوخوالد، نویسنده و طنزپرداز آمریکایی، که گفته بود که در آشپزخانه خیابان 1600 در پنسیلوانیا یه چیزی پخته میشه، در نزدیکی اون یه چیز دیگه ای پخته میشه و تحویل میدن. و این است که حالا این اتاقهای فکر چه آشپزخانهشون چه به آقای ترامپ خواهند داد بسیار اهمیت پیدا. به گمانم یک بازیگر مهمی این وسط در خارج از اتفاقا ایالات متحده که میتونه خیلی تاثیرگذار باشه دولت اسرائیل و به طور خاص آقای بنیامین نتانیاهو است که روابط کم و بیش حسنه‌ای با آقای ترامپ داره. چقدر فکر میکنید حتی اگر تهران به دنبال مذاکره باشه و حتی اطرافیان آقای ترامپ هم حاضر به چنین مذاکره‌ای، آقای نتانیاهو میتونه سرنوشت این رابطه مستقیم بین تهران و واشنگتن رو متاثر کنه؟ آقای نتانیاهو خودش دارای مشکل اساسی در درون کشور خودش است. یعنی آقای نتانیاهو تمام این جنگی که طول کشید 1 سال خورده‌ای بحثش این بود که ایشون میخواد تا کجا ببره. بحث این است که ایشون همکنون پاسخگوی درخواست‌های مردم در درون اسرائیل برای بازگرداندن گروگان‌ها نیست و خودش هم میدونه که تنها راهی که میتونه چند نفری رو که از گروگان‌ها باقی مانده برگردونه و بتونه در دولت خودش در اونجا سرپا بمونه این هستش که این مذاکرات صلحی رو که آغاز شده نگذاره به خطر بیفته. و یکی از راه‌های به خطر افتادنش این هستش که با اینکه جمهوری اسلامی نیروهای نیابتیش از بین رفتن و نمیتونن کارایی داشته باشن، ولی مسئله این است که نیروی نیابتی سیاستش که از بین نمیره، همیشه اون سیاست میتونه فشار بده و اینجاست که آقای نتانیاهو هم از در یه مقدار ملایمت برآمده برای حفظ شرایط داخلی خودش و از اونجایی که میدونه که آقای ترامپ هم به ایشون با اینکه پشتیبان ایشون هست ولی چک سفید هرگز نمیده و این رو آقای نتانیاهو به خوبی میدونه و میدونه که نمیتونه فشار بیاره که با ایران رابطه برقرار نکنین، مگر اینکه اون طرح نقطه زنی که بیشتر مورد نظر بسیاری از جنگ طلبان در اتاقهای فکر هست اون مورد پذیرش آقای ترامپ و یارانش قرار بگیره. اون وقت هستش که بر اساس اون مسئله اون گزینه رو به اسرائیل واگذار خواهند کرد و اسرائیل در اون میان پیش قدم خواهد شد. ممنونم از شما. رضا گوهرزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از ایرواین کالیفرنیا.
جیسون برادسکی، مدیر ارشد شورای سیاستگذاری اتحاد علیه ایران هسته‌ای از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آقای برادسکی، پیشنهادی که سازمان شما ارائه داده خیلی مفصل هست، زوایای مختلفی داره، از جمله حتی اقدام نظامی. میدونیم که خیلی ها معتقدن دولت آقای ترامپ اتفاقا در سیاست خارجی مواضع غیر مداخله جویانه‌ای هم بعضی اوقات اتخاذ میکنه. حتی یکی از همکاران شما که زمانی در دولت آقای ترامپ هم بود، آقای جان بولتون، آقای ترامپ گفت دلیلی که او رو اخراج کردم این بود که اگر به عهده او بود الان وارد ششمین جنگ جهانی شده بودیم. چقدر فکر میکنید که دولت ترامپ خریدار بسته پیشنهادی شما خواهد بود؟ خیلی خوشحالم که در برنامه شما شرکت میکنم. فکر میکنم که استقبال خوبی خواهد شد پیشنهاد 100 روزه برنامه 100 روزه یوانی. فراموش نکنیم که این یک برنامه و استراتژی که کل دولت رو دخیل میکنه، ابعاد دیپلماتیک، اطلاعاتی، نظامی و اقتصادی داره و دقیقاً به چنین چیزی نیاز هست برای اینکه جمهوری اسلامی رو تضعیف کرد و ارزش‌های آمریکا رو پیش برد. من فکر نمی‌کنم که پرزیدنت ترامپ گزینه نظامی رو از روی میز برداشته باشه. هیچ فرمانده کل قوایی، چه دموکرات چه جمهوری خواه، نباید چنین کنه، برای اینکه ما 40 ساله که دیدیم که دیپلماسی بی‌پایان با جمهوری اسلامی شکست خورده و چیزی که 4 سال آینده رو متفاوت خواهد کرد از 40 سال گذشته اینه که از خودمون بپرسیم این سوال چی این رو متفاوت خواهد کرد. من فکر نمی کنم که ما هرگز نمیتونیم یک دستاورد دیپلماتیک پایدار بین آمریکا و جمهوری اسلامی داشته باشیم تا زمانی که جمهوری اسلامی بر سر کار باشه و آیت الله خامنه‌ای یا یک رهبر مشابهی بر سر کار باشه. بنابراین آمریکا باید به اعتقاد من این واقعیت رو بپذیره. من فکر می‌کنم که افراد پیرامون دونالد ترامپ این رو بهش واقف هستن و دارن آماده میشن برای چنین برنامه‌ای و همین برنامه است که یوانی پیشنهاد کرده برای اینکه یک ساختاری رو ایجاد کنیم که جمهوری اسلامی رو پاسخگو کنه بدون اینکه دیپلماسی بی‌پایان داشته باشیم. از بین چهرهایی که معرفی شدن برای دولت جدید آقای ترامپ، به خصوص کسانی که در وزارت خارجه فعال خواهند بود، به خصوص در خاورمیانه و موضوع ایران، چقدر چهرهایی می‌بینید که همراه و هم فکر نهاد شما باشند؟ بله، همینطوره. من فکر میکنم که مارکو روبیو که برای وزارت خارجه معرفی شده یک مدافع بسیار جدی سیاست سختگیرانه و منسجم در قبال ایران هست، منتقد برجام بوده و او پیوسته این ابراز امیدواری رو داشته که ما بریم فراتر از فرمول برجام و به سمت پارادایم جدیدتری بریم. همچنین اشخاص دیگری در دولت آمریکا هستند فراتر از وزارت خارجه. مایک والتز، مشاور جدید امنیت ملی، اون هم متفکر جدی است درباره سیاست خارجی و مدت هاست که خواستار پاسخگو کردن جمهوری اسلامی بوده و فکر می‌کنم که او و همکارانش در شورای امنیت ملی این توصیه‌های ما رو خیلی مفید و سازنده خواهند یافت و من فکر می‌کنم بنابراین در کل استقبال خوبی خواهد بود از جانب دولت جدید از اصولی که ما پیشنهاد کردیم. 4-5 ساعت دیگه مصاحبه پزشکیان با لستر هولت در NBC قرار پخش بشه. گمان زنی‌هایی وجود داره که تهران آماده مذاکره مستقیم با دولت جدید آمریکا خواهد بود. چقدر فکر میکنید که یک احتمال داره که دولت ترامپ استقبال بکنه از چنین مذاکره‌ای و اگر بکنه چقدر به نظرتون میتونه به سایه بندازه سیاست‌های مثل آنچه که نهاد شما پیشنهاد داده؟ ببینید، من فکر میکنم که باید یک قدم به عقب برداریم و نگاه کنیم که جمهوری اسلامی از رسانه‌های آمریکایی چطور برای افزایش نفوذ و تبلیغات خودش استفاده میکنه. متاسفانه رسانه‌های آمریکا تبدیل شدن به میکروفونی برای تبلیغات جمهوری اسلامی. مصاحبه جواد ظریف با NBC، مصاحبه مسعود پزشکیان با NBC در ژانویه. من نمیبینم دیگر کشورهای متخاصم مثل روسیه یا چین به
اندازه ایرانی‌ها و مقام‌های جمهوری اسلامی به رسانه‌های آمریکایی مصاحبه بدن. بنابراین از خودمون باید بپرسیم چرا چنین میکنن؟ چرا مقام‌های جمهوری اسلامی که هیچ حرف تازه‌ای برای گفتن به مردم آمریکا ندارند که تا حالا نشنیده باشن، چرا مصاحبه میدن؟ من انتظار دارم که در این برنامه مسعود پزشکیان باز بیاد همون فرمول‌ها و صحبت‌های جواد ظریف رو تکرار کنه، حرف سناریوی برد و دیپلماسی و همین مسائلی که همواره سعی میکنن که مخفی کاری کنن سیاست‌های واقعی جمهوری اسلامی و سپاه پاسداران رو. من فکر نمی‌کنم که دولت جدید آمریکا دچار این توهم باشه که مسعود پزشکیان قدرت و اختیار لازم داره که بخواد اصلا در این باره صحبت بکنه و خیلی شکاک خواهند بود به صحبت‌های اون و رسانه‌های آمریکایی هم باید ارزیابی مجددی بکنن از این رویکرد خودشون که پلتفرم میدن به مقام‌های جمهوری اسلامی برای اینکه در واقع تبدیل میشن به همدستان سیاست نفوذ منفی جمهوری اسلامی در غرب. این فضایی است که ما به جمهوری اسلامی و مقام‌های جمهوری اسلامی میدیم که در تلویزیون‌های آمریکا ظاهر بشن. خودتون هم به درستی اشاره کردید پزشکیان نیستش که سیاست کلی نظام رو تعیین میکنه، در نهایت این رهبر جمهوری اسلامی علی خامنه‌ای هست. چقدر ولی فکر میکنید که او ممکن هست، کما اینکه در گذشته هم دیدیم در خریدن وقت ید طولایی داره، محتمل هستش که در دولت ترامپ هم سعی بکنن در این 4 سال با کلک‌های مختلف سیاسی و دیپلماتیک زمان بخرن تا این دولت ترامپ به پایان برسه؟ قطعاً من فکر میکنم که همینجا هم داریم اینو میبینیم، از رسانه‌های آمریکایی استفاده میکنن، تلاش میکنن که با دیگر بخش‌های جمهوری خواه تماس برقرار کنن، تلاش میکنن که از طریق ایلان ماسک شاید گوش رئیس جمهور رو در اختیار خودشون بگیرن. من اما اعتقاد راسخ دارم که با وزیر خارجه جدید و مشاور جدید امنیت ملی مارکو روبیو و مایک والتز ما اجازه نخواهیم داد که دولت آمریکا فریب چنین رویکردهایی رو بخوره. در ضمن فراموش نکنیم که جمهوری اسلامی هنوز داره با زبان اون چارچوب و فرمول شکست خورده برجام صحبت میکنه، همونطور که دولت بایدن رو درگیر همین فرمول کردن. دولت اول ترامپ، دولت جدید ترامپ با مارکو روبیو و مایک والتز این رو نخواهند پذیرفت و اگر که در جمهوری اسلامی فکر میکنن که آمریکا همچنان میخواد برگرده به سر وقت فرمول شکست خورده برجام، اینها در واقع سورپرایز خیلی ناخوشایندی منتظرشون هست و به همین دلیل هست که ما این راهنما و نقشه راه 100 روزه رو به دولت جدید ارائه کردیم. ممنونم. جیسون برادسکی، مدیر ارشد شورای سیاستگذاری اتحاد علیه ایران هسته‌ای از واشنگتن دی سی. اسوسییتد پرس میگه گروه حماس پیشنویس توافقنامه آتش‌بس در نوار غزه و آزادی گروگان‌ها رو پذیرفته. منابع گفتن این توافق 3 مرحله‌ایه و نیاز به تایید کابینه اسرائیل داره و با وساطت قطر، مصر و آمریکا به دست اومده. روزنامه اسرائیلی هارتز هم در گزارشی نوشته فرستاده ترامپ نتانیاهو رو مجبور به پذیرفتن این توافق کرده. بر اساس گزارش اسوسییتد پرس که به نسخه از پیشنویس این توافقنامه دست یافته، در مرحله اول 33 گروگان طی 6 هفته از غزه آزاد میشن و همزمان صدها زندانی فلسطینی هم از زندان‌های اسرائیل آزاد خواهند شد. در این مدت نیروهای اسرائیلی از مناطق پرجمعیت غزه عقب نشینی کرده و کمک‌های بشردوستانه با ورود روزانه 600 کامیون افزایش پیدا می‌کنه. بر اساس این توافق ادامه مذاکرات برای اجرای مراحل دوم و سوم که شامل خروج کامل نیروهای اسرائیلی از غزه و بازگردوندن اجساد گروگان هاست، به شرط پایبندی دو طرف به آتش‌بس انجام میشه. در همین حال برخلاف گزارش‌های منتشر شده درباره پذیرش متن توافق از سوی حماس، وزیر خارجه آمریکا میگه میانجیگران همچنان در انتظار پاسخ حماسن.
اسرائیلی ها باید تصمیم بگیرند چه نوع رابطه‌ای با فلسطینی ها می‌خواهند داشته باشند. این تصور اشتباه است که فلسطینی ها وضعیت خود به عنوان یک ملت بدون حقوق ملی را بپذیرند. 7 میلیون یهودی اسرائیلی و حدود 5 میلیون فلسطینی در سرزمین مشترک زندگی می‌کنند و هیچ یک از این دو گروه قرار نیست این سرزمین را ترک کنند. اسرائیلی ها باید این توهم را کنار بگذارند که بدون تحمل هزینه‌ها و پیامدهای برای دموکراسی، جایگاه و امنیت خود می‌توانند الحاق غیررسمی سرزمین‌های فلسطین را پیش ببرند. مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از میامی، و امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت با ما هستند. آقای جاودانفر، پیشتر هم آقای ترامپ گفته بود اگر تا زمان روی کار آمدن اونها گروگان‌ها آزاد نشن فجایعی رخ خواهد داد برای گروه حماس. حالا به نظر میرسه که فرستاده او فشار زیادی روی دولت آقای نتانیاهو آورده برای رسیدن به این توافقی که ماهاست همه طرف‌ها تلاش کردن به نتیجه نرسیده. چقدر فکر می‌کنید که ممکنه اتفاقاً تیم آقای ترامپ موفق بشه در به نتیجه رسوندن این توافق؟ به نظر من ترس آقای ترامپ آقای نتانیاهو رو وادار خواهد کرد که به یک توافق برسه. البته حماس هم، سیاست‌های حماس هم یک مانع بسیار بزرگی بودن تا الان برای رسیدن به یک توافق، ولی امروز آقای بنگویر، یکی از وزرای افراطی دولت آقای نتانیاهو، خودش اعتراف کرد که تا حالا چند بار جلوی رسیدن به توافق رو خودش گرفته و پس الان هم میدونیم که تو دولت آقای نتانیاهو هم کسانی بودن که باعث شدن که به این توافق نرسیم و نه فقط حماس. ولی آقای ترامپ ترس مطلقی که آقای نتانیاهو داره از آقای ترامپ باعث شده که الان به یک توافق برسیم و البته بله آقای ترامپ هم ترسی که حماس و قطری ها به خصوص و ترکیه‌ای ها هم از اونها از آقای ترامپ دارن باعث شده که اونها هم فشار بیارن روی حماس تا ما به یک توافق نزدیک بشیم. ولی اولا من امیدوارم که به زودی در روزهای آینده ما شاهد آزادی اسرای عزیزمون بشیم، هموطنان خودمون که 14 ماه هستش که الان در اسارت هستن و بعد از اون ما باعثی واقعا مدیون هستیم به آقای بایدن به خاطر کمک که به اسرائیل کرد در این منطقه، ولی واقعا ما مدیون خواهیم بود با آقای ترامپ که فشاری که به آقای ترامپ به آقای نتانیاهو آورد هیچ کس نمیتونست بیاره، هیچ کس دیگه نمیتونست بیاره و به نظر میاد که واقعا این باعث شد که رسیدن یک رئیس جمهور جمهوری خواه الان برای دومین بار در تاریخ باعث آزادی اسرا شده یا خواهد شد. اولش در زمان آقای ریگان بود که اسرای آمریکایی در سفارت تهران که خمینی و همون دانشجویان پیرو خط امام اونها را اسیر کرده بودن و الان اسرای اسرائیل در غزه. آقای معماریان، حالا میدونیم که حماس هنوز رسما اعلام نکرده که حاضر هست چنین توافقی رو بپذیره، ولی اگر گروگان‌ها رو آزاد بکنن که امید همه طرف‌های دست کم غربی هست، دیگه اهرم چندانی نخواهند داشت. چقدر برای اونها ممکنه نگرانی وجود داشته باشه که با آزاد کردن گروگان‌ها اسرائیل حتی بیشتر از گذشته شروع به بمباران اونها بکنه؟ به هر حال اسرائیل در بمباران کردن غزه و حمله نظامی به غزه یا کرانه باختری هیچ محدودیتی در هیچ زمانی نداشته و هیچ قانون بین‌المللی، هیچ دادگاه بین‌المللی تا حالا نتونسته که اسرائیل رو در خصوص اقداماتی که در غزه یا کرانه باختری انجام میده جلوشو بگیره. ولی توجه بکنیم نکته مهمی شما اشاره کردین، این توافقی که برای تبادل زندانیان داره ممکن استش که با احتمال زیاد بسته بشه. این آتش بسی که ممکنه که واقعا عنقریب اتفاق بیفته ماها هست که روی میز هست. در این فاصله در ماه جولای تا الان حداقل ده‌ها اسرائیلی کشته شدن، سرباز اسرائیلی کشته شدن، صدها بلکه هزاران نفر فلسطینی کشته شدن و آقای نتانیاهو از این آتش بس رو بپذیره در واقع خودداری کرده یا مذاکراتی که در
چند دوره انجام شده بود با در حال درخواست‌های متعددی که مطرح می‌شد و انقلت‌هایی که می‌آوردن اینا از هم پاشید و الان ما رسیدیم به جایی که در واقع چند روز قبل از مراسم تحلیف آقای ترامپ قرار هستش که اتفاق بیفته. می‌خوام میگم که توجه کنیم که اون مسائلی که آقای نتانیاهو از اول مطرح می‌کردن که نابودی کامل حماس مد نظرشون است و تا نابودی کامل حماس آتش بسی در نخواهد گرفت به عنوان یک هدف سیاسی و نظامی اتفاق نیفتاده، در حالی که مثلا هزاران نفر، بیشتر از 50,000 نفر در غزه کشته شدن، کلی از سربازای اسرائیلی کشته شدن، بسیاری از گروگان‌ها کشته شدن، جونشون از دست دادن و کسانی هم که الان باقی موندن معلوم نیست که چه تعدادشون زنده هستن و در 15 ماه هستش که در اون تونل‌های بسیار رعب‌آور با فضای بسیار بدی که دارن در حال دارن روز به روز یعنی دعا میکنن که این یه جوری آزاد بشن. بنابراین ما در شرایطی هستیم که اتفاق میفته که مشخص هستش که مهمترین مسئله‌ای که این مذاکرات رو به تعویق انداخت و این توافق به تعویق انداخت، آزادی گروگان‌های اسرائیلی رو به تعویق انداخت، اراده سیاسی یک نفر بود، آن بنجامین نتانیاهو در اسرائیل بود که به هر حال باعث شد که اتفاق بیفته. و الان قطعا آقای ترامپ نمیخواد که تمام مسائل و مشکلاتی که بایدن و تیمش با مثل آقای بلینکن اینها با نتانیاهو داشتن در دولت خودش تکرار بشه، چون قولم داده که نمیخواد که جنگ ادامه پیدا بکنه و یا اینکه مثلا جنگ شروع بکنه و خودش میدونه آقای ترامپ که و نزدیکانش و کسانی که تیم سیاسی خارجیش هستن که یک چیزی مثل غزه میتونه واقعا از کنترل خارج بشه و به قول معروف اون ترکشاش بگیره به دولت آقای ترامپ. و از این جهت نتانیاهو در یک موقعیتی قرار دادن که بگه که مثلا خب حالا دیگه به خاطر آقای ترامپ من این توافق قبول میکنم. ولی باید همیشه این کانتکست در نظر بگیریم که این توافقنامه یا این آتش‌بس که داره ممکن است که اتفاق بیفته ماها هستش که روی میز هست و علاوه همه صدماتی که زده شده دولت اسرائیل قبول نکرد که اتفاق بیفته. آقای جاودانفر، همین الان داریم تصاویر زنده رو از تل‌آویو می‌بینیم که مثل هر هفته هزاران نفر از شهروندان اسرائیلی بس نشستن و خواهان بازگشت گروگان‌ها هستن. فقط هم آقای ترامپ یا هر کسی در کاخ سفید نیستش که داره فشار میاره، خود افکار عمومی داخل اسرائیل هم فشار بسیار سنگینی روی دولت آقای نتانیاهو تا اینجا آوردن. چقدر فکر میکنید که اون تاثیر گذاشته و داره تاثیر میذاره بر تصمیم آقای نتانیاهو برای پذیرفتن یک نوع توافق؟ من خودم تا چندین بار قبل از 7 اکتبر ما میرفتیم تظاهرات علیه تصمیم آقای نتانیاهو برای اصلاحات قوه قضاییه اسرائیل. ما 39 آخر هفته تظاهرات داشتیم که من در حدود 20 از اونها شرکت کردم و بعد 7 اکتبر شد و حالا شد 2 تا تظاهرات، یکی علیه سیاست آقای نتانیاهو، یکی برای همدردی با خانواده‌های اسرا. که من اصلا شما وارد این میدون بشید اصلا بخواد زمین شما رو ببلعه، از بس که واقعا غمون جهنم، واقعا جهنم برای مردم ما جهنم رو گذروندن، این خانواده ها جهنم رو گذروندن تو این چند وقت و و برای روی آقای نتانیاهو این زیاد تاثیر آور یعنی از تاثیر نگذاشت. دیدیم آقای نتانیاهو از آقای ترامپ میترسه و در این ها من باید بگم که من محترمانه میگم، من با این فرضیه و دیدگاه آقای معماریان کاملا مخالفم. ایشون فقط گفتن آقای نتانیاهو. نه، درست نیستش. من به عنوان مخالف آقای نتانیاهو میگم حماس هم وجود داره، فلسطین هم وجود داره. حماس نماینده مردم فلسطین هستش در غزه. اونها تصمیم گرفتن، اونها خیلی تا حالا باعث ایجاد مانع شده بودن که باعث شده که الان ما به یک توافق نرسیم. این حماس خیلی وقت پیش میتونست این گروگان‌ها رو آزاد بکنه. این حماس بود که نمیخواست. این حماس بود که همش پافشاری میکرد که میخواست بعد از اینکه این جنگ تموم بشه بایستی دوباره برگرده به دولت مردانگی در غزه و غزه رو دوباره مثل روز 6 اکتبر مدیریت بکنه و خیلی تازه حماس مانع دیگری گذاشت در این راه. از خواهش میکنم بایستی فراموش نکنیم جنگ 2 طرف میخواد. آقای نتانیاهو هم اشتباه کرده بدون شک، ولی حماس که یک گروه فاشیست یهودی ستیز هستش
که جان مردم اسرائیل که هیچی، جان مردم فلسطین هم براش یک مسقال، یک قران ارزش نداره، اون هم خیلی باعث شده که الان این مسئله پیچیده تر بشه و طولانی بشه این مسئله و تا به امروز برسه. آقای معماریان، 14 ماه از اون حمله فجیع حماس میگذره. به شدت این گروه تضعیف شده، نه فقط این گروه‌های دیگری در منطقه که اقدامات مشابه میکنن مورد حمایت جمهوری اسلامی هستن مثل حزب الله هم تا اندازه زیادی تضعیف شدن. حالا اگر این توافق صورت بگیره، گروگان‌ها آزاد بشن، فکر میکنید مرحله بعدی برای غزه، برای حماس و برای فلسطینیان ساکن غزه چطوری خواهد بود؟ اول اجازه بدین که این مسئله اشاره بکنم که من با آقای جاودانفر کاملا موافق هستم. اگر من اسمی نیاوردم از حماس به خاطر اینکه حماس یک گروه تروریستی هستش، از نظر بسیار از کشورها گروه تروریستی هست. کاری که در 7 اکتبر انجام داد جنایت جنگی هست. تک تک کسانی که در اون حمله مشارکت داشتن بعد محاکمه بشن در دادگاه بین‌المللی و متوجه بشن که نمیتونن که واقعا چنین کاری رو انجام بدن. گروگانگیری خودش یک به هر حال اقدامی هست، یک جنایت جنگی هستش، یک جنایتی هستش که قابل محاکمه شدن هست. نمیتونین شما افراد گروگان بگیرین، فیلمشون رو پخش کنین. تمام اینا از نظر قوانین بین‌الملل مردود هست و کارهایی هستش که به هر حال گروهای تبهکاری تروریستی میکنن. ولی ما داریم در مورد گروه تروریستی صحبت میکنیم و یک حکومت دموکراتیک صحبت میکنیم. برای همین میگم که وقتی که ما میبینیم چه چیزی داره اتفاق میفته در اسرائیل برای خانواده‌های گروگان‌ها، برای هزاران نفر، ده‌ها هزار نفر، هزاران نفری که در شمال مثلا اسرائیل هستن، کسانی که در مناطق مرزی غزه هستن، تمام کسانی که زندگیشون از دست دادن، اون موقع شما میگین این تصمیم گیری که انجام میشه در حالی که گالانت میگه که ما تمام اهداف نظامی خودمون رسیدیم، اون موقع خب شما سوال میکنید که چرا این اتفاق افتاد. البته آقای نتانیاهو هستش، اون وزرای بسیار دست راستیش هستن که بارها نذاشتن که چنین اتفاقی بیفته، مسائل دیگه. ولی به هر حال دیگه این پوشیده نیستش که این مسائل سیاسی آقای نتانیاهو نقش بسیاری ایفا می‌کنه. خود شما بهش اشاره کردیم. ولی برای بعد از آتش بس مرحله بسیار پیچیده‌ای هست، چون قبلا پیشنهاد شده بود که یک ائتلافی از کشورهای عربی بیان و اداره غزه رو در دست بگیرن. این موضوعی هستش که آقای نتانیاهو و دولت اسرائیل باش مخالفت کرده، در خصوص اینکه میزان دخالت نظامی اسرائیل چقدر باشه، اون بافر زون، اون نوار حائلی که در شمال غزه خواهد بود، در کنار غزه خواهد بود، اون چقدر هست و اسرائیل چقدر اونجا احاطه خواهد داشت. اینم در موردش ما نمیدونیم. باید بدید که در این آتش‌بسی داره انجام میشه، این یکی از ملاحظاتی هستش که به دقت بهش اشاره شده. در خصوص خود آتش‌بس هم ما نمیدونیم که چقدر دوام خواهد آورد. من امروز در روزنامه هارتز می‌دیدم که یک نویسنده اسرائیلی گفته بود که اگر شما یکی از دلایلی که مثلا این راستگراهای دولت اسرائیل موافقت بکنن که مثلا این آتش‌بس انجام بشه، شاید این هستش که آقای نتانیاهو بهشون بگه که خیالتون راحت باشه که این آتش‌بس دیری نخواهد پایید و به زودی از در هم میشکنه. یعنی مثلا اتفاقاتی میفته، تیراندازی میشه و اسرائیل میتونه بگه که مثلا آتش‌بس رو حماس رعایت نکرده، چون این انتظار میره که چون در غزه با توجه به گروه‌های گنگایی که وجود دارن و گروه‌های غیر نظامی که از حماس تبعیت نمی‌کنن، ممکن است که تیراندازی بشه، ممکن است درگیری بشه و این ویژگی‌ها هنوز مشخص نیست، خیلی مبهم هست. ولی در مجموع این انتظار هستش که این آتش‌بس در مرحله اول به مرحله دوم برسه، اسرائیل قسمت شمالی غزه رو ترک بکنه، گروه‌های امدادرسان بتونن که وارد بشن، کمک‌های بشردوستانه بکنن و کشورهایی که درگیر مذاکرات بودن بتونن که یک دستور کاری رو، یک برنامه‌ای رو برای غزه بدون حماس در واقع برنامه‌ریزی بکنن. ممنونم از هر دو شما آقایون. مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از میامی و امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت. ساعتی پیش کلانتر لس آنجلس نسبت به 24 ساعت آینده به دلیل وزش بادهای شدید و احتمال گسترش آتش‌سوزی‌ها هشدار داد و شرایط را بسیار خطرناک توصیف کرد. به گفته او 88,000 نفر تحت دستور تخلیه قرار دارند. بزرگترین آتش‌سوزی لس آنجلس در پالاسادیس تا حالا بیش از 23,000 هکتار زمین رو تخریب کرده و تنها 17% آتش مهار شده. تا به حال 24 نفر جان باخته و 23 نفر مفقود شدند. وزش بادهایی تا سرعت 110 کیلومتر بر ساعت شرایط رو برای آتش نشانان دشوارتر کرده. نیلوفر منصوری خبرنگارمون از لس آنجلس با ماست. نیلوفر، الان وضعیت روی زمین چطوره؟
خب فرداد، همونطور که اشاره کردی، اون چیزی که الان به شدت ازش هراس وجود داره بیم آن میره که وزش بادهای شدیدی که از سوی سانتا آنا میوزه به سمت لس آنجلس بتونه وضعیت رو پیچیده تر بکنه. اما حالا پرچم‌های قرمز رو میبینیم که تنها محدود به لس آنجلس نیست، بلکه اورنج کانتی، ریورساید و سان دیگو رو هم شامل میشه. وضعیت هواشناسی وضعیت مناسبی نیست. باید دید که آتش نشان‌ها چطور میخوان با وزش بادهایی به سرعت بالای 70 مایل در ساعت مواجه بشن و چگونه مقابله بکنن. دیشب شب گذشته ساعت 10 شب یک آتش کوچکی هم در شهر آکسنارد در شهرستان ونچورا به وجود اومد که خیلی سریع با اعزام 150 نفر از ماموران آتش نشانی تونستن که با اون مقابله کنن. اما امروز من اومدم جایی برای این برنامه به دیدار یکی از خسارت دیدگان آتش پالاسید، کسی که خانه‌اش در پالاسید واقع شده بود، آقای حسین حجازی، یکی از برنامه‌سازان رادیو تلویزیون اینجا در لس آنجلس، یکی از چهره‌های شناخته شده‌ای که قدیمی‌های لس آنجلس خصوصا ایشون رو خیلی خوب میشناسن. آقای حجازی، خیلی ممنونم از فرصتی که به ما دادید. متاسفم برای اتفاقی که برای ملک مسکونی شما رخ داد. درباره این حادثه برامون بگید چطور شد و اصلا واکنش شما در لحظات اولیه آتش سوزی پالاسید چه بود؟ خیلی متشکرم از اینکه لطف کردید و آمدید اینجا. خانم منصوری، ما از لحظه‌ای که دود شدیدی اونجا همه جا رو غلبه کرده بود تا لحظه‌ای که تونستیم از خونه بیایم بیرون با لباس زیر، با پیژامه و سرپایی و مقداری از دواهامون، شاید کمتر از 10 دقیقه طول کشید و حتی فرصت نکردیم که کامپیوتر و یه سری وسایل دیگر رو که برای کار من لازمه ورداریم و بیایم بیرون. و فاصله ای رو که بین اونجا و این منزلی که الان درش هستیم، خواهر خانم من متعلق به خواهر خانم من هست که به طور معمول بین 10 تا 15 دقیقه راه هست. 5 ساعت ما تو راه بودیم، تو ترافیک بودیم تا رسیدیم به اینجا. و بعدم که دیگه به هیچ وجه تا این لحظه که با شما دارم صحبت میکنم به ما اجازه ندادن بریم اونجا. هم اونجا هوا خیلی آلوده است، هم سیمای برق که قطع شده اونجا خطرناکه. همین که دیروز شنیدیم که لوله های آب ترکیده و اونجا به اصطلاح آب برده هر چی هم که باقی مونده بوده. ولی خلاصه خونه ای رو که بیش از 40 سال ما اون تو بودیم و ذره ذره‌اش درست شده بود، یعنی یه مخروبه بود و من خودم تو کارهای ساختمونی بودم، به اصطلاح ریمادل کرده بودم، درست کرده بودم، یه تله خاکستر، هیچی ازش نمونده. واکنش مقامات محلی رو شما چطور ارزیابی می‌کنید؟ کمپانی‌های بیمه رو تماس گرفتید، چطور بوده تا الان؟ ببینید، وعده‌هایی رو که تا الان دادن خیلی دهن پرکن و خوب بوده، ولی متاسفانه الان ما رو از یه ایجنت به یه ایجنت دیگه، از یه مأمور به مأمور دیگه احاله میدن. ولی داریم سعیمون میکنیم و تصمیم گرفتیم که اگر تا 1-2 روز آینده اقدام درستی انجام ندن، چون ما بیمه خیلی معتبری داریم، با تریپل ای داریم، بیمه آمبرلا که پوشش به همه چی رو پوشش میده و میگم وعده هایی که دادن خیلی خوب بوده. باید ببینیم یک کمی هم البته به علت اینکه هجومی که آمده الان این منطقه ای که ما هستیم نه هتل هست نه خونه ای هست برای اجاره، یعنی یه عده زیادی الان رفتن راههای خیلی خیلی دور. من امروز با یکی از همسایه هم صحبت میکردم، همسایه دیوار به دیوار من رفته نیویورک برای اینکه اینجا هرچی گشته دیده هیچ خبری نیست. یا دوست دیگری که توی هتل هست اینجا میگه اجازه دادن واسه اولین بار که مردم سگاشونه بیارن و وقتی من میخوام باش صحبت کنم پارس کردن سگا اجازه نمیده ما با هم دیگه 2 کلمه صحبت بکنیم. خیلی کوتاه از واکنش اطرافیان جامعه هم بگیم. ببینید، من یه خواهشی که دارم، منو به یاد اون شعر معروف شاعرمون میندازه که میگه از این ناسهان دل و دیده کور. خواهش کنم، میدونم خیلیشون از روی دلسوزی تلفن میزنند که بعد اینا چیزی نیست،
میز و صندلی بوده، این فلان. کتاب خوب کاغذ بوده دیگه. نه ببینید مرسی. نکنید این کارو. نکنید کار. خواهش میکنم. ممنونم از فرصتی که به ما دادید. فرداد به تو برمیگردیم. ممنونم از تو و مهمونت و ممنونم از بیننده هایی که برنامه امشب رو همراهی کردن.